خداحافظی بابک جهانبخش از دنیای موسیقی. دوستان عزیز سلام، به کانال نیوز تیوی خوش اومدید. لطفاً قبل از هر چیزی روی کلمه سابسکرایب کلیک کنید و بعد از اون روی زنگوله کناریش هم کلیک کنید تا شما اولین نفری باشید که ویدیوهای ما رو میبینه و لایک میکنه و کامنت میذاره. بابک جهانبخش خواننده پاپ ایرانی در ماه‌های اخیر تصمیم به خداحافظی از دنیای خواندن و اجرای کنسرت در ایران گرفت و از قصد خود برای خروج از ایران گفت. او از ممنوع خروجی و ضبط پاسپورتش توسط ضابط قضایی فرودگاه خبر داد. بابک جهانبخش با انتشار تصویری نوشت: ممنوع خروجم، پاسپورتم توسط ضابط قضایی فرودگاه ضبط شد. او بعد از به انتشار گذاشتن این پست، استوری از مردم که او را مورد فحاشی قرار داده بودند به انتشار گذاشت و گلایه کرد. در ادامه بابک جهانبخش نوشت: حرفام رو تموم میکنم، حلال کنید اگه بدی یا کوتاهی از من در این سالها دیدید. خوبی ها رو هرگز از یاد نمیبرم، ولی اینجا دیگه جای من نیست. یعنی من توان بودن در این فضای سنگین و پر از خشم و کینه و مرگ و درد را ندارم. ترجیح میدم به دور از این فضا دنیا رو جور دیگه ای تصور کنم و یه دیوار تنهایی دورم بکشم و نه کسی رو آزار بدم و اجازه بدم بیش از این روحم فرسوده بشه. دیگه چیزی از قشنگی های زندگی نمونده و باید قدر خانواده و چیزهای ارزشمند زندگی رو بیش از پیش دانست. حال خوب شاید اونجا باشه. اگه هم خوندیم برای دل خودمون میخونیم، اگه هم شنیده شد برای حامیان و رفقا و دوستان محرم همیشه. درب خانه باز است. دوستدار همیشگیتون بابک جهانبخش متولد 1 فروردین 1362 در آلمان، خواننده و آهنگساز هستش. دانش آموخته رشته صداگذاری موسیقی می باشد که ابتدا به عنوان فوتبالیست شروع کرد. بعد از اون وارد موسیقی شد و از دو ازدواج خود صاحب 1 فرزند پسر شد. بابک با نام اصلی علی جهانبخش به خاطر تحصیلات پدرش در شهر بوخوم آلمان به دنیا آمد. سال 1367 وقتی 5 ساله بود، زیر نظر اساتید آلمانی در مدرسه موسیقی شهر بوخوم نواختن پیانو را شروع کرد تا اینکه با پایان دانشگاه پدرش به ایران بازگشتند. در ایران زیر نظر مرحوم مجتبی میرزاده، آهنگساز قدیمی دوره‌های موسیقی را گذراند و سال 1376 در 14 سالگی با تایید علی معلم مجوز اجرا در تلویزیون را گرفت. بابک جهانبخش در سال 1388 وقتی 26 ساله بود با مروارید شهریاری ازدواج کرد. خانم شهریاری از عوامل برگزار کننده کنسرت جهانبخش در لندن انگلستان بود که این آشنایی از آنجا شروع و به ازدواج ختم شد که ثمره آن یک پسر به نام آرتا می باشد. مروارید شهریاری متولد تهران و دارای مدرک مدیریت بازرگانیه. او در حال حاضر 1 شرکت بازرگانی و 1 کتاب ترجمه شده تخصصی در حوزه بازرگانی داره. و در آخر این زوج بدون خبر رسانه‌ها و در سکوت خبری و به دلیل نامعلومی از هم جدا شدند و طلاق گرفتن و 1 پسر به نام آرتا از آنها باقی ماند. در روزهای پایانی آذر 1396 بابک جهانبخش با انتشار عکسی 2 نفره از ازدواج خود با خانم پریا پرتوی فرد، طراح و مدل لباس، خبر داد و برای اولین بار به مناسبت تولد همسرش عکسی از وی منتشر کرد و گفت که برای هرز نرفتن و زندگی هرز نداشتن دوباره ازدواج کردم. پریا پرتوی فرد 1 دختر از همسر اول خودش حمید خندان دارد. او در مورد علاقه خود به فوتبال نوشت:
وقتی از آلمان برگشتم به ایران، از آنجایی که همه خانواده من استقلالی بودند، من هم به این تیم علاقه من شدم و بعد در مدرسه فوتبال این باشگاه هم ثبت نام کردم و فوتبالم هم خوب بود و خوب هم پیشرفت کردم. ولی چون خلق و خوی من با بچه‌هایی که اونجا بودن فرق داشت، بعضی بی احترامی ها به من خیلی فشار می آورد و همین باعث شد که دیگه قید فوتبال رو بزنم و تمام تلاش خودم رو در عرصه موسیقی بگذارم. بابک جهانبخش، خواننده موسیقی پاپ کشور، 22 آذر ماه سال 1399 به صورت ناگهانی دچار حمله قلبی شد و در بیمارستان بستری شد. پریا پردوفیفر، همسر بابک جهانبخش، با انتشار یک استوری در صفحه اینستاگرامش خبر از زمان عمل قلب باز این خواننده کشور داد. همچنین همسر جهانبخش با انتشار پستی در صفحه شخصی خود از موفقیت آمیز بودن این عمل جراحی خبر داد. از محاسبه هایی که دچار حواشی بسیار زیادی از بابک جهانبخش شد این بود که بابک جهانبخش در مصاحبه‌ای بیان کرد: من به خدا خیلی ایرانو دوست دارم و الانم میتونم انتخاب بکنم زندگی در خارج از کشور رو. تهش اگه خیلی به هم فشار بیاد میرم دیگه. من فقط خواننده نیستم، من پدرم هستم. اگه بچه من آیندش در خطر باشه منم میرم. با این وضعیت اگه مذاکره نکنیم رو به شکست میریم. بابک جهانبخش با توجه به حواشی رخ داده مسائلی را به طور واضح مطرح کرد تا بر همگان روشن شود که او هرگز قصد بدی نداشته. او در واکنش به این حاشیه ها متنی را در صفحه مجازی خود به اشتراک گذاشت که او گفت: سلام، امروز دیدم تو اینستا یک موج خبری راه افتاده و صفحاتی از زبان من شروع کردم به نوشتن تیترهای زرد در مورد بحث‌های سیاسی که بنده در کل ازش بیزارم. اگر هم جای صحبتی کردم یا جواب سوالی رو دادم، به عنوان یک شهروند ایرانی نظرم رو گفتم و پاسخگو بودم و این حق اجتماعی هر فرد در کشورشه که آزادی بیان داشته باشه، وگرنه من اول و آخر جونم فدای همین خاکه. عزیزانم، لطفاً به این اراجیفی که جهت دار از زبان بنده نوشته میشه توجه نکنید. بنده کمترین همیشه کنار مردم کشورم بودم و هستم و عاشقانه هموطنام رو دوست دارم. آرمانم هم چیزی جز سربلندی ایرانمون نیست. او در پست دیگری در صفحه خود نوشت: عزیزان دلم، هر موقع یه خورده محبوبیت یک هنرمندی افزایش پیدا میکنه، حالا چه بنده چه عزیزان دیگر، کسانی هستن که به دلیل دشمنی‌های کاری یا غیره سعی میکنن با ایجاد یک حاشیه منسجم و برنامه ریزی شده، حتی با پرداخت هزینه‌های کذاف به صفحات پربیننده و حاشیه ساز، به صورت جهتدار بر علیه یک هنرمند یا فرد محبوب قدم‌های منفی بردارند. یکی دو روزه که با نوشتن تیترهای وحشتناک زرد و جدا کردن و چسباندن موشکافانه و حاشیه ساز قسمت‌های از مصاحبه و کنار هم چیدن حرفا جوری که باعث رنجش مخاطب از بنده بشه کارهای صورت گرفته که من تنها جوابش رو به خداوند متعال واگذار می‌کنم. دوستان عزیز، ممنون که تا به اینجا با ما همراه بودید. لطفاً نظراتتون رو توی قسمت کامنت به صورت فینگلیش بنویسید و لطفاً در قسمت سرچ یوتیوب نام کانال نیوز تیوی رو سرچ کنید و بعد از اون روی کلمه سابسکرایب کلیک کنید و روی زنگوله کناریش هم کلیک کنید و همچنین روی آل هم کلیک کنید و لایک و کامنت رو برای ما حتماً بذارید و لطفاً لینک این ویدیو و مجموعه کانال ما رو در فیسبوک و توییتر و در گروه‌های ایرانیان مقیم آمریکا و کانادا و انگلیس و استرالیا و شهرهای مختلفشون شیر کنید. منتظر ویدیوهای جدید ما از کانال نیوز تیوی باشید.